پیاز زیاد داره میشه. چقدر میدین؟ şey götür. دو تا تیام برای تیام گرفتم، دو تا برای بهناز گرفتم، دو تا برای تیام نیست که ما خواست بره بریم چرا به این
دو نظر تو چه نمونه؟ شنبه عزیزم شنبه ایستاده از هر ویترین چند رو میخواد نداره؟ از تو اینا مثلا این چشمه هشن
یه با شما بیام با یه لحظه اصلا ترجمه داره چقدر؟ جدی؟ نه نبردی Yeah.